روزی بود و روزگاری بود، خیاطی بود که در این دنیا 3 پسر داشت و هر 3 آنها در دکان خیاطی وردستش بودند. روزی از روزها خیاط بزی خرید و با پسرهایش قرار گذاشت که هر روز یکی از آنها بز را ببرد به صحرا و بچراند تا صبح به صبح شیرش را بدوشند و قاطق نانشان کنند. روز اول پسر بزرگ بز را برد صحرا، توی سبزه ها چراند. غروب که شد از بزی پرسید: بزی خوب سیر شدی؟ بز گفت: بله، آنقدر خوردم که توی دلم به اندازه یک برگ هم جای خالی باقی نمانده. پسر گفت: حالا که اینطور است برویم خانه. طناب بزی را گرفت و آوردش خانه. خیاط از پسرش پرسید: پسر جان، بزی خوب سیر شد؟ پسر جواب داد: آنقدر خورده که توی شکمش به اندازه یک برگ هم جای خالی باقی نمانده. خیاط برای اینکه خوب مطمئن بشود رفت توی طویله و از بز پرسید: بزی جان، خوب سیر شدی؟ بز گفت: ای بابا، چه جوری سیر شدم؟ مگر توی سنگ و سلاخ علف پیدا می شود؟ خیاط پرسید: چطور؟ بز گفت: پسرت من را برد بست وسط سنگ و کلوخت از صبح تا به غروب. هرچه این ور جستم آن ور جستم علف گیرم نیامد که لااقل مزه‌اش را بگیرم. خیاط اوقاتش تلخ شد، نیم زرعی را برداشت و رفت سر وقت پسر بزرگش. گفت: ای دروغگو، حیوان زبان بسته را بردی بستی توی سنگ و سلاخا، حالا آمده دروغ برایم سرهم میکنی. پسر تا آمد حرف بزند، خیاط گرفتش به باد کتک، از خانه انداختش بیرون. روز بعد خیاط به پسر وسطی گفت: بچه جان، امروز نوبت توست، بیا و مردانگی کن و مثل برادر بزرگت نباش. این حیوان را ببر توی سبزه ها بچران، چرانده نشده به خانه نیاوریش. پسر گفت: ای بروی چشم. بز را آورد صحرا و ول کرد توی سبزه ها. تنگ غروب پسر دید بزی دیگر نمیچرد. گفت: چرا نمیچری؟ گفت: انقدر سیر شدم که نگاه به علف میکنم موقع میگیرد. پسر گفت: حالا که اینطور است برویم خانه. بز را آورد خانه و برد بستش توی طویله. خیاط پرسید: بچه جان، بزی خوب سیر شد؟ پسر جواب داد: آنقدر خورده که نگاه به علف کند دلش به هم میخورد. خیاط پا شد رفت توی طویله و گفت: بزی خوب سیر شدی؟ بزی گفت: ای بابا، چه چیزایی میپرسی؟ خیاط پرسید: چطور؟ بزی جواب داد: مگر به دیوار باغ هم علف سبز میشود که بخورم و سیر بشوم؟ پسرت من را برد و بست پای دیوار باغ از صبح تا به غروب. هرچه این طرف و آن طرف پوزه کشیدم چیزی گیرم نیامد. خیاط اوقاتش تلخ شد، نیم زرعی را برداشت و رفت افتاد به جان پسر وسطی. گفت: ای دروغگوی بدجنس، مگر نگفتم تو دیگر مثل برادر بزرگت نباش؟ این حیوان زبان بسته را ببر خوب بچران. اینجوری حرف پدرت را گوش کردی؟ پسر تا آمد حرف بزند، خیاط بیخ خرش را گرفت و از خانه انداختش بیرون. روز بعد خیاط به پسر کوچکش گفت: بچه جان، امروز نوبت تو رسیده، بیا و تو مثل آن دوتا بد نباش. این حیوان را ببر صحرا و بگذار از 2 روز گشنگی سیر علف خورد. پسر گفت: به چشم. بزی را برد صحرا و ول کرد توی سبزه ها. گفت: بزی تا میتوانی بخور که آن 2 روزت را هم تلافی کرده باشی. غروب که شد پسر پرسید: بزی خوب سیر شدی؟ بزی جواب داد: آنقدر که دیگر از علف زده شدم. پسر گفت: حالا که اینطور است برویم خانه. آن وقت بزی را برگرداند خانه و برد بست توی طویله. خیاط از پسرش پرسید: بچه جان، بزی خوب سیر شد؟ پسر جواب داد: بله، آنقدر خورده که از علف زده شده. خیاط به خودش گفت: بد نیست، احتیاط کنم و باز بروم از خود بزی بپرسم. پا شد و رفت توی طویله و از بزی پرسید: امروز خوب سیر شدی؟ بزی گفت: مگر با آب رودخانه با خودش علف می آورد که من بخورم و سیر شوم؟
خیاط پرسید چطور؟ بزی جواب داد پسرت من را برد بس لب رودخانه، از صبح تا به غروب چشمم به علف نیفتاد. خیاط رفت و با اوقات تلخی پسر کوچکش را هم مثل آن دوتای دیگر زد و از خانه بیرون انداخت. فردا صبح خیاط به بزی گفت بزی حالا توی این خانه تو مانده ای و من امروز خودم میبرمت صحرا و ولت میکنم توی علفها تا حسابی بچری و شکمی از عزا در بیاوری. بزی را برد صحرا و توی علفهای تر و تازه رهایش کرد. بزی تا غروب آفتاب حسابی چرید و سیر علف خورد. آن وقت خیاط گفت بزی خوب سیر شدی؟ گفت آنقدر خوردم که تا یک هفته دیگر هم میلم به علف نمی کشد. خیاط خوشحال شد و بزی را آورد خانه، برد و بست توی طویله. وقتی که میخواست از طویله بیرون برود به عادت روزهای قبل باز از بزی پرسید بزی امروز خوب سیر شدی؟ بزی چون به دروغ عادت کرده بود جواب داد عجب حرفی میزنی، مگر توی شوره‌زار علف در میآید که بخورم و سیر بشوم؟ خیاط ماتش برد. فهمید بزی از روز اول دروغ میگفت و او فریب حرفهای بز را خورده. بچه هایش را بی خودی از خانه بیرون انداخته بیرون. گفت ای بد جنس دروغگو، بچه های من را آواره میکنی؟ بلایی به سرت بیاورم که تا دنیا دنیاست مردم برای هم تعریف کنند. بعد رفت و آب آورد، سر بزی را خوب خیس کرد و تیغ هندی را برداشت، سرش را از ته تراشید. بعد با شلاق افتاد به جانش. حالا نزن کی بزن. بزی دید اگر دیر بجنبد شلاق پوستش را قلفتی در می آورد. چنان تقلایی کرد که میخ طویلش را از جا کند و 4 دست و پا داشت. 4 تای دیگر هم قرض کرد، از خانه خیاط فرار کرد و رفت. خلاص خیاط تنها ماند. خانه و دکانش سوت و کور شد. صبح تا غروب می نشست توی دکان و هی با خودش حرف می زد. قصه می خورد. شب هم برمیگشت خانه گوشه‌ای کز می کرد و می رفت توی فکر و خیال. حالا بشنوید از سرگذشت پسرها. پسر بزرگ رفت به یک شهر دیگر، پیش مسگری شاگرد شد. حسابی دل داد به کار، احترام استادش را نگاه داشت تا خوب فوت و فن مسگری و سفیدگری را یاد گرفت. یک روز به استادش گفت استاد جان رخصت. استاد پرسید کجا؟ پسر گفت دلم تنگ شده، میخواهم دستت را ببوسم و از این شهر و دیار بروم. استاد گفت دست حق به همراهت، هر کجا که دلت میخواهد برو. بعد یک دیگ و یک کفگیر داد به پسر و گفت چون این مدت از جان و دل برایم کار کردی، این دیگ و کفگیر را یادگار میدهم به تو، به شرط اینکه قدرش را بدانی و خیلی مراقب باشی تا آن را از دستت در نیاورند. پسر گفت اینها چقدر میارزند که اینقدر سفارش میکنی مراقبشان باشم؟ استاد گفت خاصیت اینها این است که وقتی کفگیر را به دیگ میزنی و میگویی غذا حاضر شو، هر چند تا بشقاب که غذا بخواهی از دیگ در میآید و میروند و مینشینند دور سفره تا وقتی که همه سیر نشدند هر بشقابی هم که تمام بشود خودش برمیگردد توی دیگ و دوباره پر میآید بیرون. پسر دیگ و کفگیر را گرفت، دست استادش را بوسید و راه افتاد. با خودش گفت وی میگویند شانس، مردم صبح تا به شب جا میکنن که یک لقمه نان به دست بیاورن، آن وقت ما الحمدلله چنین چیزی نصیب به ما میشود که تا روز قیامت نان بیاندازد توی دامن ما و تخم و ترکه و کس کارمان. حالا که اینطور است خوب است بروم سراغ پدرم، لابد همانطور که من دلم برای او تنگ شده او هم دلش هوای من را کرده و اوقات تلخیش هم تمام شده. خلاصه پسر راهش را کج کرد، به طرف شهر خودش رفت. به کاروانسرایی رسید. نزدیک ولایتش رفت، توی کاروان را دید عده زیادی مسافر بار انداختند و
گله به گله دیگ‌ها و کماجدان‌هایشان را بار گذاشتند و دارند تهیه شام می‌بینند. او هم رفت گوشه‌ای برای خودش گرفت و نشست. دیگ و کفگیر را هم گذاشت دم دستش. مسافرهایی که نزدیکش بودند وقتی دیدن پسر دیگش را بار نگذاشته دلشان سوخت. شامشان که آماده شد به او گفتند بسم الله بفرما اینجا چیزی میل کن. پسر گفت الان میلم به غذا نمی کشد، شما بفرمایید اینجا تا هرچه میل دارید برایتان حاضر کنم. پرسیدن چطور حاضر می کنی تو که دیگت را بار نگذاشته ای؟ پسر گفت بفرمایید اینجا تا ببینید. مسافرها آمدند دور و برش نشستند. او هم سفره به پا کرد و با کفگیر به دیگ زد و گفت غذا حاضر شو. این را که گفت بشقاب های پلو و خورشت بود که پشت سر هم از دیگ در آمد و رفت نشست توی سفره. مسافرها از تعجب نگاهی انداختند به هم. نشستند سر سفره، آنقدر خوردند که سیر شدند. طولی نکشید که این قضیه دهن به دهن گشت تا به گوش کاروان سرادار رسید. کاروان سرادار به خودش گفت هر طور شده باید دیگ و کفگیر را از چنگ او در بیاورم. بعد صبر کرد. وقتی همه خوابیدند رفت بالای سر پسر و دید بله پسر دیگ و کفگیر را گذاشته سینه دیوار و خودش مست خواب است. کاروان سرادار دیگ و کفگیر را خوب برانداز کرد تا اندازهشان آمد دستش. آن وقت رفت توی بازار یک دیگ و کفگیری آورد و گذاشت جای آنها و آنها را برداشت و برد یک جای امنی مخفی کرد. فردا صبح مسافرها بار و بندیلشان را بستند و راه افتادند. پسر هم دیگ و کفگیر را برداشت و راه افتاد. غروب همان روز رسید به شهر خودش. یک سر رفت سراغ پدرش. خیاط تا پسرش را دید از خوشحالی اشک توی چشمانش حلقه زد. او را بغل کرد و شکر خدا را به جا آورد. بعد پرسید خب پسر جان بگو ببینم این مدت کجا بودی؟ چه ها می کردی؟ پسر گفت در فلان شهر بودم مسگری می کردم. این دیگ و کفگیر را هم برایت سوغاتی آوردم. پدرش گفت مسگری هنر خوبی است، آدم را به نان و نوایی هم می رساند. اما مگر سوغات دیگری توی آن شهر گیر نمی آمد که دیگ و کفگیر آوردی؟ پسر گفت این دیگ و کفگیر به دنیایی می ارزد، چون هر جور غذایی که بخواهی فوری حاضر می کند. خیاط گفت حالا که اینطور است صبر کن برم همه قوم و خویش را دعوت کنم به نهار، آن وقت هنرت را نشان بده. پسر گفت خیلی خوب. خیاط رفت و همه قوم و قبیله‌اش را برای نهار فردا وعده گرفت. فردا صلات ظهر مهمانها آمدند و نشستند پای سفره. پسر با آب و تاب دیگ و کفگیر را آورد به میدان. کفگیر را زد به دیگ و گفت غذا حاضر شو. اما دید خبری نشد. بار دوم کمتر زد، بلندتر گفت، باز هم خبری نشد. پسر فهمید کاروان سرادار دیگ و کفگیر را عوض کرده. از خجالت نزدیک بود پیش آن همه آدم آب شود. خیاط اوقاتش تلخ شد. بی سر و صدا سفره را ورچید. قوم و خویش شروع کردند به خندیدن و مسخره کردند. بعد هم بلند شدند و رفتند پی کارشان. پسر وسطی وقتی از خانه خودشان آواره شد رفت جایی پیش آسیابانی شاگرد شد. حسابی به کارش چسبید. احترام صاحب کارش را نگه داشت و بعد از مدتی پسر به آسیابان گفت خیلی وقت پدرم را ندیدم، دلم براش تنگ شده، اگه اجازه میدی برم به او هم سری بزنم. آسیابان گفت دست حق به همراهت. بعد افسار خری را داد دست پسر. گفت چون از تو راضی هستم و در این مدت با صدق و صفا برایم کار کردی این خر را میدهم به تو، اما به پا هیچ وقت او را نزنی، چیزی هم بارش نکنی. پسر پرسید خب چنین خری به چه دردی میخورد؟ آسیابان گفت هان تو خبر نداری، این خر از آن خرهاست که به تو اشرفی میدهد. پسر پرسید چطور؟ آسیابان گفت اینطور که یک چادر شب پهن میکنی روی زمین، این زبان بسته را هم میبری وسط آن نگه میداری، بعد دست راست را میبری بالا
3 دفعه میگویی اجی مجی لا ترجی. خر بنا میکند به ارعر کردن و اشرفی پس میدهد. پسر خوشحال شد، به سر و روی آسیابان بوسه‌ای زد و راه افتاد طرف ولایتش. دست بر قضا او هم بعد از مدتی رسید به کاروانسرای مهمانکش. رفت تو و میخ طویله خرش را کوبید به زمین. نشست با مسافرها به صحبت کردن. وقت شام که رسید پسر به مسافرها گفت امشب همه مهمانها هر چه دلتان میخواهد به کاروانسرادار بگویید بیاورد. به کسی هم فرصت نداد جواب تعارفش را بدهد. خودش کاروانسرادار را صدا زد و گفت به حساب من برای هر مسافر 1 مرغ بریان، 1 فنجان عسل و چند تا نان و کلوچه بیاور. کاروانسرادار رفت. هر چرا که پسر خواسته بود برای مسافرها آورد، اما از دست و دلبازی این لوتی تعجب کرد. خیلی دلش میخواست بفهمد این لوتی کیست که اینطور ولخرجی میکند. شام و شبچره که تمام شد کاروانسرا آمد به حساب و کتابش رسید. از پسر خواست پول شام مسافرها را بدهد. پسر گفت بگیر همینجا بنشین، الان پولت را میدهم. بعد خر را برد گوشه‌ای غافل از اینکه کاروانسرادار دارد زاغ سیاهش را چوب میزند. چادر شبی پهن کرد، ورد را خواند، 1 خورده اشرفی جمع کرد، برگشت حسابش را تمام و کمال با کاروانسرادار صاف کرد. نیمه های شب که همه مسافرها خوابیدن کاروانسرادار رفت از توی طویلش 1 خر به قد و قواره همان خر آورد، آن را با خر پسر عوض کرد. فردا صبح مسافرها پا شدند، هر کدام به سمتی رفتند. پسر هم افسار خرش را گرفت و راه افتاد. غروب همان روز رسید خانه. پدر و برادر بزرگش از دیدن او خوشحالی کردند. بعد از حال و احوال پدرش گفت خب بگو ببینم این مدت کجا بودی؟ چه کار میکردی؟ پسر جواب داد رفته بودم فلانجا دم دست 1 آسیابان کار میکردم. این خر را هم برایت سوغاتی آوردم. پدرش گفت میخواستی چیز دیگری بیاوری که اینجا تازگی داشته باشد. خر که در شهر خودمان فت و فراوان است. پسر گفت این خر از آن خرها نیست. برو قوم خویش را خبر کن تا هنرش را نشانت بدهم. خیاط رفت قوم خویش را خبر کرد. وقتی همه جمع شدن پسر با طول و تفصیل از هنر خرش حرف زد. چادر شب را پهن کرد، توی حیاط و خر را برد وسط آن نگه داشت. بعد رو به خر ایستاد و 1 دستش را بلند کرد و گفت اجی مجی لا ترجی. اما انگار نه انگار که پسر ورد خوانده. چون خر ار نکرد حتی 1 پول سیاه هم پس نداد. قوم و خویش این بار آنقدر خندیدند که نزدیک بود از خنده روده بر شوند. خیاط اوقاتش تلخ شد. پسر کلی خجالت کشید. فهمید کاروانسرادار خرش را عوض کرده. اما پسر سوم را بشنوید. وقتی که خیاط پسر کوچکش را از خانه بیرون کرد پسر رفت به شهری و شاگرد خراط شد. چون خراطی ریزکاری زیاد داشت بیشتر از 2 برادرش پیش استاد ماند. در این مدت از آنهایی که از ولایتش به آن شهر می آمدند از حال و روز 2 برادرش با خبر شد. شنید که کاروانسرادار چه حقه‌ای به آنها زده. چند ماهی که گذشت و پسر صنعت خراطی را خوب یاد گرفت 1 روز رفت پیش استادش و با ادب و احترام زمین را بوسید و گفت استاد جان دلم هوای پدرم را کرده. اگر رخصت بدهی برم او را ببینم. دنیاست دیگر میترسم 1 دفعه چشمش را روی هم بگذارد و دیگر چشمم توی چشمش نیفتد. خراط گفت به سلامت. بعد کیسه ای داد به دست پسر، گفت توی این کیسه 1 چماق است. چون از دل و جان برایم کار کردی
آن را به تو یادگاری می‌دهم. پسر پرسید چماق به چه دردم می‌خورد؟ خراط جواب داد هر جا گرفتار زورگو یا قلدری شدی یا خاصی حقت را از کسی پس بگیری که زورت به او نمیرسد، دست بگذار روی کیسه و بگو چماق از کیسه درآ. بعد از آن دیگر کارت نباشد، چون چماق از کیسه در می آید و طرف را می گیرد، زیر ضرب و له و لورده می کند. پسر خوشحال شد، دست استادش را بوسید، از او خداحافظی کرد و راه افتاد. بعد از چند روزی او هم مثل برادرها رسید به کاروانسرای مهمانکش. رفت توی گوشه نشست، کیسه و چماق را گذاشت جلوش و شروع کرد از اینجا و آنجا حرف زدن. کم کم عده‌ای دور و برش جمع شدند. کاروانسرادار هم آمد در میان جمعیت ایستاد که ببینن این تازه وارد چه میگوید. پسر تا چشمش افتاد به کاروانسرادار گفت ای مردم، در این دار دنیا آدم چیزهایی میشنود که از تعجب میخواهد ماتش ببرند. میگویند دیگ و کفگیری هست که هر چه غذایی بخواهی حاضر میکند. میگویند خری هست که وقتی ار میکند اشرفی پس میدهد. من اینها را ندیدم و شنیدم، اما همه اینها به گرد چیزی که من توی این کیسه دارم نمیرسد. کاروانسرادار خوشحال شد، با خودش گفت چشم حسود کور، ما که آن دوتا را گیر آوردیم، این یکی را هم به هر حقی هست به چنگ بیاوریم. تا نیمه های شب صبر کرد. وقتی همه مسافرها خوابیدند رفت بالای سر پسر، دید کیسه را گذاشته زیر سرش و چنان غرق خواب است که خور و پاپش رفته هوا و کاروانسرا دست برد، گوشه کیسه را گرفت، خواست آن را یواشکی از زیر سرش بکشد. تو نگو پسر خودش را زده به خواب که یک دفعه مچ کاروانسرادار را گرفت و گفت چماق درآ، چشمتان روز بد نبیند. چماق مثل فنر از کیسه بیرون پرید، افتاد به جان کاروانسرادار. حالا نزن و کی بزن. کاروانسرادار از زور درد شروع کرد به ورجه کردن و غلط کردن. پسر گفت غلط کردم ندارد، به جای این حرفا برو دیگ و کفگیر و خر را وردار بیار و الا میزند لط و پارت میکند. کاروانسرادار گفت کدام دیگ کدام خر؟ پسر گفت پس آنقدر کتک بخور که یادت بیاید. کاروانسرادار وقتی دید این چماق رحم سرش نمی شود و یک ریز میکوبد توی سرش، امانش برید و گفت خیلی خوب، هرچه تو بگویی. پسر گفت اگر جانت را دوست داری زود برو آنها را بیاور. خلاصه پسر دیگ و کفگیر و خر را گرفت و همان شبانه زد به راه. صبح زود رسید به خانه. پدر و دو برادرش خیلی خوشحال شدند. وقتی فهمیدن برادر کوچکشان دیگ و کفگیر و خر را از کاروانسرادار پس گرفته، نزدیک بود از شادی پر در بیاورند. خیاط پرسید خب بگو ببینم تا حالا کجا بودی، چه میکردی؟ پسر گفت رفته بودم فلان شهر و پیش فلان خراطی میکردم. ناشتایی که خوردن خیاط پرسید سوغات چه آورده ای برایمان؟ پسر جواب داد یک چیز به درد بخور. پرسیدن چه چیز به درد بخوری؟ پسر گفت یک چماق درست حسابی. پسر گفت یک چماق درست حسابی. خیاط گفت بچه جان مگر من نمیتوانستم یک شاخه از درخت بکنم و با آن چماق درست کنم که از راه دور برای من یک چماق سوغاتی بیاوری؟ پسر گفت چماق؟ این چماق از آن چماق هایی نیست که تا حالا دیده ای. از برکت همین چماق بود که توانستم دیگ و کفگیر و خر را پس بگیرم. آن وقت به تفصیل همه چیز را برای پدر و برادرهایش تعریف کرد. پدر خوشحال شد و گفت حالا باید این چیزها را به رخ قوم و خویش بکشم تا بفهمند ما دروغ باف نیستیم، حساب کار هم دستشان بیاید، دیگر هر و هر به ریش ما نخندند. خیاط رفت همه قوم و خویش هایش را دعوت کرد به نهار. پسر بزرگ هم
دیگ و کفگیر را آورد به میدان و به همه آنها غذا داد. پسر وسطی هم بعد از نهار چادر شب را پهن کرد توی حیاط، خر را برد وسط آن نگه داشت، ورد خواند و اشرفی ها را جمع کرد. خانواده ها، قوم و خویششان دور هم نشستند و گفتند و خندیدند. وقتی مهمان ها رفتند، پسر کوچک به پدرش گفت بابا جان، توی این خانه همه چیز سر جای خودش هست به غیر از بزی. اون کجا رفته؟ از شما چه پنهون؟ خیاط یه خورده از بچه هاش خجالت کشید و گفت بدجنس، دروغو از آب در آمد. من هم سرش را از ته تراشیدم و بستمش به باد کتک. او هم فرار کرد و رفت که رفت. پسر کوچک گفت از آن به بعد خبر دیگری از او نداری؟ خیاط گفت از قرار معلوم از اینجا که فرار می کند، می بیند با سر تراشیده جلوی سر و همسر نمی تواند سر در بیاورد. می رود توی لانه روباه قایم می شود. وقتی روباه برمیگردد به لانه‌اش، چشمش می افتد به او، از ترسش پا می گذارد به فرار. در راه می رسد به یک خرس. خرس از او می پرسد آقا روباه کجا با این عجله؟ روباه می گوید جانور بدهیبتی آمده توی لانم، جا خوش کرده. گمان نکنم کسی تا به حال مثل او را دیده باشد. خرس می پرسد چه شکلی است؟ روباه می گوید یک کله و پک و پوزی دارد که نگو و نپرس. خرس می گوید برویم بیرونش کنیم. با هم برمیگردم به لانه روباه. همین که خرس چشمش میافتد به بزی، از ترس نعره‌ای میزند. این دفعه خرس و روباه با هم فرار میکنند. در راه میرسند به یک زنبور. زنبور میپرسد کجا با این عجله؟ آنها قضیه را با زنبور در میان میگذارند. زنبور میگوید برگردید به من نشانش بدهید تا شما را از شرش خلاص کنم. خرس میگوید ما با این حرکت ترسیدیم جلوش نطق بکشیم. آن وقت تو میخواهی چی کنی؟ زنبور میگوید فلفل نبین چه ریزه، بشکم ببین چه تیزه. آنها را بر میگردانند. با هم میروند به طرف لانه روباه. خرس و روباه با ترس و لرز دم لانه میایستند. زنبور میرود تو چرخی توی هوا میزند و میرود مینشیند وسط سر تراشیده بز. چنان نیشی میزند به او که سرش از درد آتش میگیرد. جلز و ولز کنان از لانه روباه میزند بیرون. مثل برق و باد سر میگذارد به بیابان. از آن به بعد هم دیگر کسی از او خبر ندارد. هیچ کس نمیداند چطور شد و چه بر سرش آمد. این هم از سرنوشت بزی پیرمرد و پسرهاش که سالهای سال به خوبی و خوشی در کنار هم زندگی کردند. بالا رفتیم دوغ بود، پایین اومدیم ماست بود، قصه ما راست بود. خیلی ممنون که تا این لحظه همراه ما بودید. خوشحال میشم این ویدیو رو لایک کنید، زنگوله رو روشن کنید و منو سابسکرایب کنید. شبتون بخیر.